سلام مردم خبری های عزیز، خوش اومدید به بخش خبرهای خارجی ساعت 10. ابتدا آغاز میکنیم. کرملین اعلام کرده که ترکیه برای حضور در سوریه باید از دمشق مجوز بگیره. آقای پسکوف سخنگوی ریاست جمهوری روسیه اعلام کرده که ترکیه اگر میخواد که از کسی مجوز بگیره برای حضور نظامی در سوریه، دولت سوریه است نه ارتش روسیه. دیدار اردوغان و پوتین هم برای این برگزار شده که آقای پوتین میخواد از طرح نظامی ترکیه مطلع بشه. همچنین وزیر دفاع آلمان یک طرح امنیتی خوبی رو داده، ایده خوبیه برای امنیت منطقه و بین‌المللی که باید مورد توجه قرار بگیره. از طرفی آقای بشار اسد تماس تلفنی داشته با آقای پوتین و گفته که هر گونه تعدی، تجاوز، یورش و هر گونه شبیخون به قلمروی سوریه مردود، مردم باید به مناطق خودشون برگردن. آقای پوتین اطمینان داده که این برای این هستش که در واقع نسبت به اون چیزی که تروریسم هست و همچنین حفظ امنیت ملی و مقابله با تروریسم و تجزیه طلبی در اونجا عملیات صورت میگیره و کار ترکیه انجام میشه. البته ترکیه و روسیه دیداری که آقای پوتین و اردوغان با همدیگه داشتن، مفاد یادداشت 10 ماده‌ای بستن و نوشتن در مورد منطقه امن در شمال سوریه به توافق رسیدن. از طرفی نشست خبری هم که پوتین و اردوغان داشتن در سوچی، پوتین گفته که خب برای مقابله با تروریسم، برای حفظ امنیت ملی و ثبات ترکیه این کار رو انجام داده که در واقع عملیات در سوریه، و البته خب نیروهای نظامی خارجی هم نباید در اونجا باشن و سوریه باید از این قضیه رها بشه. آقای اردوغان هم گفته که ما قصد اشغال جایی رو نداریم. و از طرفی هم وزارت دفاع ترکیه اعلام کرده که بعد از پایان مهلت 5 روزه آتش‌بس موقت، گفته بود که اگر کردها از اونجا، از اون منطقه شمال سوریه نرند، از ساعت 12 دیشب حمله انجام میده. اما حالا اعلام کرده که نه، دیگه نیازی به حمله نیست و نیازی به عملیات جدید نیست و این در توافقات احتمالاً آقای پوتین و آقای اردوغان بوده. جالبه آقای اردوغان یک به اصطلاح تیکه هم به ایران انداخته و آقای روحانی، و گفته از حسن روحانی خواسته که صدای انتقادات در ایران رو نسبت به عملیات ترکیه در سوریه خاموش بکنه و ساکت بکنه. ولی خب کاربران شبکه‌های اجتماعی هم واکنش داشتن، گفتن که خوشبختانه مجلس ما از کردهای سوریه حمایت کرد، حتی رئیس قوه قضاییه ما از کردهای سوریه حمایت کرد با عنوان مردم مظلوم کرد. و آقای اردوغان باید بدونه که اگر به قول خودش میخواد گروه‌های تروریستی رو مورد هدف قرار بده، اما مردم مظلوم و بیگناه اونجا برای چی باید کشته بشن و برای چی آقای اردوغان باید مردم بیگناه رو بکشه؟ و یک ویدیو جالب هم از دیدار آقای پوتین و اردوغان منتشر شد که باز هم آقای اردوغان سوتی داد. با هم ببینیم، من خدمت رو عرض میکنم. Хорошую позу ему дали, пойдем, хорошо. خب همطور که ملاحظه کردید، ماجرا از این قرار بود که آقای پوتین و آقای اردوغان با هم نشسته بودن. خب 5 ساعت هم صحبت کردن. قبل از این خبرنگارام که اونجا بودن، آقای اردوغان انقدر سرگرم صحبت با پوتین بود و حواسش هم پرت بود، نقشه سوریه روی میزش بود که آقای پوتین با انگشت اشاره میکنه که اون رو بپوشون و اونم با یک پوشه قرمز نقشه سوریه رو میپوشونه. این شاید چندمین باری است که آقای اردوغان در مقابل آقای پوتین سوتی میده و آقای پوتین باید از موضع بالا جبران بکنه قضیه رو. بریم سراغ خبرهای بعدی. یک اظهاراتی رو آقای جهانگیری معاون اول رئیس جمهور انجام داده، گفته که لوایح FATF در جلسه سران قوا تصویب شده و به تایید رهبری رسیده و مجمع تشخیص مصلحت نظام باید هر چه زودتر این لوایح رو تایید کنه. اما از سوی دیگر آقای
قاضی زاده عضو هیئت رئیسه مجلس که تصویر بعدی هستش گفته که به نظر نمیرسه و شواهد و قرائن نشون نمیده که این لوایح به تایید رهبر انقلاب رسیده باشه. اگر این گونه بود، چون در نشست سران قوا بوده، حتما رئیس مجلس به ما اعلام میکرد، حتما آقای روحانی رئیس جمهور صراحتا این رو اعلام میکرد، ولی همچین قضیه‌ای نبوده. خب این خبر بعدی رو بریم سراغ خبر بعدی که بله همین تصویر آقای قاضی زاده بود. خبر بعدی رو با هم دیگه ملاحظه کنیم. تصویر بعدی اگر بیاد ممنون میشم. بله، ایران بهانه‌ای برای دوشیدن بیشتر گاو شیرده. مارک اسپر وزیر دفاع آمریکا در دیدار با شاه سعودی گفته در دیداری که با ملک سلمان داشتم به او گفتم که نیروها و تجهیزات آمریکایی در عربستان مستقر میشن برای دفاع بیشتر. او گفته که باید یک طرح دفاعی قاطعانه برای ثبات در منطقه و جلوگیری از رفتارهای ایران چیده بشه. خبر بعدی رو با هم دیگه ببینیم که مربوط میشه به تظاهرات در لبنان. تظاهر کنندگان لبنانی بار دیگر پرچم رژیم صهیونیستی رو به آتش کشیدن در ششمین روز اعتراضات در لبنان به مسائل معیشتی و اقتصادی. اما جالبه و با وجودی که خیلی از سیاستمداران غربی شاید انتظار داشتند که علیه مقاومت و علیه حزب الله اونجا شعار داده بشه، ولی جالبه که همون کسانی که علیه سیاست‌های اقتصادی دولت و به خاطر مسائل معیشتی اعتراض کردند پرچم رژیم صهیونیستی رو به آتش میکشند و پرچم حزب الله و مقاومت رو بالا میبرند. و در شهر سورم دیروز ملاحظه کردید و همچنین یک ویدیویی هم داریم که همین قضیه رو نشون میده، با هم ببینیم. هيدي الناس اللي درستها وتقنتها لك بيت ورد الايكون لك احلى شباب. ما حدا يحرك القطبي يا شباب، ما حدا يحرك عراسي. خلينا نفتح الجسير ميت ورد لك حبيب القلب يا غالي. احلى شباب، تحيي لايكون ميت ورد. تحيات باتر لايكون ميت ورد. بله، در تظاهرات لبنان صحنه‌های جالب توجهی دیده میشه. بریم سراغ خبر بعدی. لایحه خروج انگلیس از اتحادیه اروپا سرانجام تصویب شد. مجلس انگلیس با 329 رأی در مقابل 299 رأی، یعنی با 30 رأی تصویب کرد که انگلیس کلیات توافقنامه برگزیت، خروج انگلیس از اتحادیه اروپا تصویب بشه. البته جزئیاتش و جدول زمانبندی که آقای جانسون نخست وزیر انگلیس داشته رو هنوز مجلس قبول نکرده و درباره این قضایا باز دوباره دارن بحث میکنن. بریم سراغ خبر بعدی. بله، در یک اقدام جالب توجه آمریکا یک گردان نظامی و ده ها تانک رو به لیتوانی آورده و رسانه ها اعلام کردند که این یک اقدام بی سابقه است و یک پیام برای روسیه. با هم ببینیم. روز و روزگارتون خوش. با تلویزیون اینترنتی مردم خبر همراه بمانید.